خوابم نمیبرد که دست تو بالشم نیست. بابا حسین خوب شد آمدی و فهمیدم سر در خون خضاب یعنی چه. خیزران را که خوب حس کردم. آه بابا شراب یعنی چه. خواهرم بعد مجلس آن روز گوشه ای بهت کرده میلرزد. من نفهمیدم چرا اینقدر او از اسم کنیز میترسد. چراغون امشب قناری غزل خون امشب. بابا حسین خوابم نمیبرد که دست تو بالشم نیست. بابا یتیم یعنی دست نوازشم نیست. باید بگیرم امشب دیوار را نیفتم. عمه حواس جمع است اینجاست تا نیفتم. بابا حتی توان ماندن از بال من نیاید. گفتی به زجر دیگر دنبال من نیاید. من دوست دارم این را، این زخم را که اینجاست. ردی که بر رخم هست نقش نگین باباست. دیدم چقدر رویت تغییر کرده بابا. دیدی چه با گلویم زنجیر کرده. سلام میکنم التماس